در قلب صحرا، جایی که افق با جلوه گرما می‌لرزد و بادشن‌ها را بیوقفه جابجا می‌کند، یک مرکز تحقیقاتی نظامی فوق سری پنهان شده است. مرکز تحلیل و توسعه فناوری‌های پدافندی که تنها افراد کمی از مقامات ارشد نظامی از وجود آن اطلاع دارند. در این پایگاه پیشرفته، تیمی از متخصصان حوزه‌های مختلف، از فیزیکدانان و مهندسان رادار گرفته تا تحلیلگران سایبری و الگوریتم نویسان هوش مصنوعی گرد هم آمدند تا چیزی فراتر از یک سلاح بسازند. سپری نامرئی اما نفوذناپذیر برای آینده. جهان امروز با تهدیداتی مواجه است که هر روز پیچیده تر می شود، مانند موشک‌های هایپرسونیک با سرعتی بالاتر از 5 برابر صوت، پهپادهایی که در ارتفاع پایین و با سطح مقطع راداری ناچیز پرواز می کنند، جنگال‌های الکترونیکی که رادارها را کور می کنند و حتی حملات سایبری که شبکه‌های فرماندهی را فلج می سازد. در چنین دنیایی، پدافند سنتی مانند سامانه‌های توپخانه‌ای یا سامانه‌های قدیمی موشکی به تنهایی کافی نیست. اینجاست که تحلیل عمیق فناوری‌های پدافندی وارد میدان می شود. تحلیل فناوری‌های پدافندی یعنی واکاوی جزئی ترین ابعاد سیستم هایی که وظیفه‌شان دفاع از حریم هوایی، دریایی، زمینی یا حتی سایبری یک کشور است. این تحلیل ها از چند منظر اصلی انجام می شود، مانند کارایی، قابلیت بقا، تحرک، هزینه، زمان واکنش، قابلیت هم‌افزایی با سایر سامانه‌ها و مقاومت در برابر اقدامات متقابل دشمن. هر فناوری پدافندی از یک رادار ساده گرفته تا سامانه‌های پدافند لایه‌ای چون آیگون یا S-500 باید در برابر سناریوهای گوناگون جنگی محک بخورد. سناریوهایی که توسط تیم‌های شبیه‌سازی طراحی و اجرا می‌شوند. یکی از اصلی ترین فناوری های مورد تحلیل در حوزه پدافند سامانه های راداری هستند. رادارها چشم های پدافند محسوب می شوند، اما رادارهای نسل جدید تنها برای آشکارسازی اهداف نیستند. آنها باید قادر باشند میان طیف گسترده‌ای از اهداف از پهپادهای تجاری تغییر یافته گرفته تا جنگنده های نسل پنجم با پوشش رادارگریز تفکیک قائل شوند. در اینجا الگوریتم های یادگیری ماشین و شبکه‌های عصبی وارد میدان می‌شوند. سیستم باید بتواند الگوی پروازی، بازتاب راداری، سرعت و شتاب هدف را تحلیل کرده و آن را دسته‌بندی کند. یک پرنده ناشناس یا یک موشک بالستیک. این تشخیص باید در کسری از ثانیه انجام شود. تحلیلگران با شبیه‌سازی‌های کامپیوتری شرایط متغیر محیطی مانند باران، گرد و غبار یا حتی جنگال‌های الکترونیکی دشمن را در سیستم وارد می‌کنند تا مقاومت رادار در برابر اغتشاش سنجیده شود. جالب است بدانید که برخی از سامانه‌های راداری پیشرفته امروزی از رادارهای فعال با آرایه فازی استفاده می‌کنند که توانایی شکل‌دهی پرتو و ردیابی همزمان صدها هدف را دارند. اما حتی این رادارها بدون پشتیبانی نرم افزاری مناسب تبدیل به چشم‌های کور خواهند شد. خبر می‌شود سردار حسین سلامی فرمانده پس از کشف هدف نوبت به رهگیری و در نهایت انهدام آن میرسد. اینجاست که موشک‌های پدافندی وارد عمل میشوند. اما در این مرحله نیز تحلیل فناوری اهمیتی حیاتی دارد. برای مثال سامانه‌های پدافند هوایی کوتاه‌برد برای مقابله با تهدیداتی چون پهپادهای انتحاری یا موشک‌های کروز کم ارتفاع طراحی میشوند. در مقابل سامانه‌های دوربرد مانند S-300 یا پاتریوت برای رهگیری موشک‌های بالستیک یا جنگنده‌های دشمن در ارتفاع بالا استفاده می‌شوند. تحلیل دقیق باید نشان دهد که این سامانه‌ها در چه شعاع عملیاتی با چه دقتی و در چه شرایط جوی یا تاکتیکی مؤثر هستند.
در برخی موارد تحلیلگران به این نتیجه میرسند که ترکیب سامانه‌ها از نظر عملیاتی بهتر از استفاده مستقل از آنهاست. برای نمونه پدافند لایه‌ای که در آن سامانه‌های کوتاه برد، میان برد و بلند برد در هماهنگی کامل عمل می‌کنند. در این پیکربندی تهدیدات ابتدا توسط رادارهای دوربرد شناسایی، سپس به سامانه‌های میان برد منتقل و نهایتاً توسط سامانه‌های نزدیک نابود می‌شوند. تحلیل این آرایش‌ها نیازمند شبیه سازی‌های پیچیده چند عاملی است که صدها متغیر را در بر می‌گیرد. اما فناوری‌های پدافندی صرفاً به ابزارهای فیزیکی محدود نمی‌شوند. یکی از پیشرفته‌ترین و کم اطلاع‌ترین حوزه‌ها پدافند سایبری است. در دوران مدرن یک حمله سایبری می‌تواند کل سامانه‌های پدافندی را از کار بیاندازد یا حتی باعث شود سیستم به اهداف جعلی واکنش نشان دهد. برای مقابله با این تهدیدات، متخصصان امنیت سایبری در کنار تحلیلگران داده الگوریتم‌هایی برای شناسایی رفتارهای غیرعادی در شبکه پدافندی طراحی می‌کنند. اگر داده‌ای از راداری با پارامترهای عجیب وارد سیستم شود، این الگوریتم‌ها باید آن را به عنوان تهدید احتمالی گزارش دهند. در همین راستا، تحلیل دقیق آسیب‌پذیری‌ها، بروزرسانی مداوم نرم افزارها و ایجاد نسخه‌های پشتیبان مستقل بخشی از الزامات طراحی پدافند مدرن است. در بعد دیگری، فناوری‌های ضد پرتاب و ضد جنگال بررسی می‌شوند. مثلا دشمن با ارسال پارازیت یا سیگنال‌های گمراه کننده سعی در کور کردن رادارها یا منحرف کردن موشک‌های هدایت شونده دارد. اینجاست که تحلیلگران سراغ فناوری‌های مقابله با جنگ الکترونیک می‌روند. سامانه‌هایی با توانایی جهت‌یابی منشأ پارازیت، تغییر فرکانس خودکار یا حتی پرتاب ضد پارازیت فعال توسعه داده می‌شوند. این فناوری‌ها تنها با آزمون‌های دقیق و تحلیل در شرایط مختلف به بلوغ می‌رسند. از دیگر جنبه‌های جذاب تحلیل فناوری پدافندی ورود پهپادهای رهگیر و سامانه‌های لیزری است. پهپادهای رهگیر قادرند اهداف ورودی را با مانور بالا شناسایی و منهدم کنند. لیزرها نیز به عنوان فناوری آینده با سرعت نور و بدون نیاز به مهمات فیزیکی می‌توانند تهدیداتی مانند مین‌های هوایی یا موشک‌های کوچک را هدف قرار دهند. تحلیل این فناوری‌ها نیازمند بررسی عوامل جدیدی چون ظرفیت باتری، مدت زمان شلیک، پراکندگی پرتو و توانایی رهگیری متحرک در زمان واقعی است. نکته جالب دیگر در تحلیل فناوری‌های پدافندی تأثیر آن بر دکترین نظامی کشورهاست. مثلا اگر سامانه‌ای بتواند پهپادهای دشمن را در فاصله 50 کیلومتری نابود کند، احتمال نزدیک شدن دشمن به خطوط دفاعی به شدت کاهش می‌یابد و به تبع آن تاکتیک‌های دفاعی نیز تغییر خواهند کرد. تحلیلگران علاوه بر بعد فنی به آثار راهبردی و روانی فناوری‌ها نیز توجه می‌کنند. در نهایت یکی از مهمترین دستاوردهای تحلیل مداوم فناوری‌های پدافندی پیشبینی آینده است. یعنی قبل از اینکه دشمن فناوری جدیدی را وارد میدان کند، شما باید پاسخ دفاعی مناسب را طراحی کرده باشید. این نوع تحلیل تلفیقی است از دانش، تجربه، خلاقیت و بینش ژئوپلیتیکی. با غروب آفتاب بر فراز آن مرکز تحقیقاتی مخفی، مهندسان و دانشمندان بی‌وقفه به کار خود ادامه می‌دهند. در اتاقی تاریک بر صفحه نمایشی بزرگ، مدلی سه‌بعدی از یک پهپاد پیشرفته در حال شبیه‌سازی رهگیری توسط یک موشک رهیاب است. در کناری یک متخصص سایبری الگوریتم مقابله با نفوذ شبکه‌ای جدید را تست می‌کند. در بخشی دیگر، تیمی دیگر در حال آزمایش کنترل‌های نوری سامانه‌های لیزری هستند. آینده پدافند در حال شکل‌گیری است، نه با انفجار بلکه با تحلیل. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.